وقتی که شاه سامانی بخارا مرکز حکومت رو برای ییلاق، برای اینکه تابستان هوای خنک استفاده کنه، میره به یکی از ییلاقات و اونجا بهش خوش میگذره، میمونه برای سال بعد باز دوباره میمونه. همه نگران که شاه پایتخت رو رها کرده، مرکز رو اصلا ول کرده، رفت اونجا رو خوش میگذرونه. کسی مگه جرأت میکنه به شاه بگه که شاه برگرد برو سر حکومتت؟ بعد به رودکی میگن که تو بلدی چه جوری بگی، یک کاری کنی شاه پاشه برگرده بخارا، که اون قصیده فوق‌العاده بوی جوی مولیان رو میگه. اونقدر خوب اجرا میکنه که و در اون شعر نمیگه پاشو برو، از بخارا تعریف میکنه. بوی جوی مولیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی. ریگ آموی و درشتی راه او، زیر پایم پرنیان آید همی. ای بخارا شاد باش و دیر زی، میرزی تو شادمان آید همی. شاه میگن بدون موزه، یعنی بدون کفش راه میفته سمت بخارا. اینقدر از خود بی خود میشه.